درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان مهربان و خوب شبکه 7. خیلی خوشحالیم که با برنامه دیگه از سری برنامه‌های وطن مهمان خانه‌هاتونیم. امشب در کنار من دکتر هرمز شریعت هستن. خیلی خوش اومدید به برنامه خودتون کیش هرمز و باعث افتخاره که امشب میتونیم با هم دیگه برنامه رو اجرا کنیم. عالی، خیلی خوشحالم شما مجری هستی، خوب اجرا میکنی، همه هم درگیر میکنی مهمانان و پشت دوربینم کلی زحمت میکشی با تیمت البته برای این برنامه آماده میشید. میخوام قدرتو بدونید که میدونیم. مرسی ممنون از محبت شما. قطعا کار تیمی هستش، ولی خب امشب بر اساس اخباری که داریم میبینیم شاید بگیم چند ساعت داره تو ایران تغییر میکنه. ما مهمانان بسیار ارزشمند و گرانقدری رو دعوت کردیم تو دو در واقع جبهه مختلف هستش، در دو حوزه مختلف که میخوایم باهاشون در واقع تبادل نظر داشته باشیم، تحلیلاشون رو بپرسیم و خب وقتی نگاه میکنیم به اخبار، اول بیایم از دریچه سیاست در واقع ورود کنیم. اخبار این چند روز میبینیم اتفاقاتی که داره داخل ایران میفته و فعالیت‌های سپاه پاسداران ما میشنویم، میبینیم، همونطور که مدیا رو دنبال میکنیم یا خب میدونیم دسترسی برای 80مین روز در ایران قطع هستش به اینترنت، اما از طریق ماهواره و به لطف ستلایت ما میتونیم شبکه‌های ماهواره داخل ایران ببینیم. داریم میبینیم که در واقع جنگ داره اجتناب ناپذیر رقم میخوره برای سومین بار. من نگاه میکردم هیچ کشوری نبوده کمتر از یک سال 3 بار به جنگه، 3 جنگ و شوربختانه این اتفاق برای در واقع ایران داره میفته. کیش هرمز میدونم این تنها دستاورد سپاه پاسداران و حکومت آخوندی نیست. ما قبل برنامه صحبت میکردیم، یه خبری بودش که در واقع یه دستاورد دیگه‌ای برای تو یه رشته دیگه هم جمهوری اسلامی مقام اول رو کسب کرده و اون هم تعداد اعدام هاست. در سال گذشته 2159 اعدام بوده 6 اعدام در سال در روز، 6 اعدام در روز و امسال فکر کنم رکورد بشکنه. ولی یه نکته رو اینجا بگم، خب این اعدام ها هدفمنده، هر روزم هست که این ترس رو توی دل مردم ادامه بده که شما بیایید بیرون کشته میشید، تو خونه هاتون هم باشید، ما میگیرمتون، به ترتیب شما رو میکشیم. پس این اعداما هدفمنده و بیگناه و با گناه فرق نمیکنه، اینا برای هدف خودشون دارن میکشن. و یکی از نکات دیگه ای که من تو مصاحبه هم میگم این که چون هر روزه هست، مثلا روز اول خبرنگاری غربی میگن وای ایران این جمهوری اسلامی اعدام کرد، خب بار اولش خبره، روز دوم، روز سوم، روز 20 عادی میشه دیگه، الان حتی گزارش نمیدن. و اینم یکی از اهداف جمهوری اسلامیه که اینقدر اینو ادامه بده که دیگه اصلا جزو خبرها حساب نشه. دقیقاً همینجا هم نقش ما ایرانیان خارج از کشور بسیار اهمیت پیدا میکنه که توی راهپیمایی‌ها، همایش‌ها، گرد همایشی که شرکت میکنیم، در واقع شعارهایی که میدیم، پلاکاردهایی که دستمون هست، تا جای ممکن به زبان اون کشوری باشه که توش حضور داریم. حالا انگلیسی است، آلمانی، فرانسه، فرق نداره. خود شاهزاده من دیدم بارها گفته آقا جاوید شاه میگید خوبه، ولی خب مثلا برای خبرنگار فرانسوی اون شناخته شده نیست. شما میتونید یک در واقع صدای مردم باشید یا خبرهای دیگر رو سعی کنید بازخوردش باشید. و همینطور قدرت بزرگ سوشال مدیا دیگه الان همه ما با تلفن‌های همراهمون تبدیل شده به یک در واقع پایگاه خبری برامون. چقدر میتونیم ازش درست استفاده کنیم، حالا با پست کردن، توییت زدن، بله، اکس، نمیدونم استوری گذاشتن، شیر کردن پستایی که نشون بده به مردم در واقع خارج از ایران و به خصوص غیر ایرانیان شرایط تغییر نکرده، همچنان متاسفانه نه تنها بهتر نشده بلکه بدتر شده، سرکوب بیشتر شده، اعدام گسترده تر شده، اعدام کورکورانه و حکمای اصلا در واقع عجیب و غریبی که آخوندهای جمهوری اسلامی دارن اعلام میکنن. در همین رابطه دکتر هرمز، خب این فعالیتی که دارن میکنن محدود به داخل نیست، یعنی این ترس و اعرابی که شما گفتید برای داخل کشور دارن میخوان باهاش حکومتشون رو مدتشو طولانی تر کنن، خارج کشور هم داره اتفاق میفته. ما شنبه تو خبرها دیدیم حمله
پهپادی بوده که در همین راستا من نمیخوام بیشتر صحبت کنم چون مهمان بسیار در واقع گرانقدری رو داریم، اما قبل از اینکه مهمانمون رو معرفی کنیم و وارد بحث بشیم که ببینیم اصلا جمهوری اسلامی چرا داره خارج از کشورم این سیاست رو میبره، حالا میگیم داخل برای کنترل مردم هست بتونه پایه‌های حکومتش رو در واقع محکم کنه، اما خارج کشور چرا داره این سیاست رو میبره جلو و چه نتیجه‌ای خواهد داشت برای جمهوری اسلامی و قطعاً برای ایران ما. اینا که رفتنی هن، اما این کشور، این مرز و بوم خواهد موند، این تأسیسات خواهند بود و ضربه‌شو ما مردم بیشتر از خود آخوندا میبینیم. بریم ویدیو اولمون رو ببینیم که به اسم خانه خوبان هست و بعد شما لطف کنید مهمان برنامه‌مون رو معرفی کنید. ما برای آن که ایران خانه خوبان شود، خون دلها خورده ایم، خون دلها خورده ایم. لا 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 بله، امروز مهمانان عزیزی داریم. آقای دکتر حمیدی هستن و بعد دکتر ساسان عزیز و همینطور قسمت‌های مختلفی در برنامه داریم که حتما این یک ساعت و باقی مانده یک ساعت رو حتما با ما باشید. دکتر حمیدی خوش آمد میگم. ایشون یک دیپلمات هستن و استراتژیست بین‌المللی، مشاور در سفارت ایالات متحده در ابوظبی شما خدمت کردید، در کنسولگری آمریکا در دبی مشاوره دادید و در تروریسم بین المللی. و یه چیز خیلی جالب خیلی دارم راجع به شما بگم و نمیخوام وقت رو بگیرم، واقعا خیلی تجربیات بسیار زیادی دارید، ولی یکی از چیزهایی که نظرم رو جلب کرد اینه نقش مهمی از انهدام شبکه‌های جنایی داخل و بین المللی. یعنی فقط تحقیقات نمی کنید بلکه تحقیقات شما به عمل کرد هم میرسه. امروز از شما میشنویم. خوش آمد میگم. درود بر شما. درودی میفرستم خدمت شما و میهمان بزرگوار، اتاق فرمان و بینندگان ارجمند شما در جای جهان. خیلی خوشحال هستم که این فرصت دست داده که میهمان شما در خدمت شما باشم. خیلی ممنون. آقای دکتر حمیدی، با توجه به مسائلی که اتفاق افتاده، اولین سوال اینه، این جمهوری اسلامی مرتب حمله میکنه و همین یکی دو روز اخیر به تأسیسات اتمی حمله کرده. هدف چیه؟ که چرا اینقدر این کشور عربی حالا یک تأسیسات اتمی، آیا این هم هدفمند هست؟ آیا میخواد که وارد میخواد جنگ و توسعه بده، ولی آیا میخواد وارد جنگ اتمی بشه، به یک نوعی بخواد که محیط زیست رو نابود کنه با این جنگ اتمی؟ میدونیم که نفت‌ها رو دریا ریخته و محیط زیست رو میخواد به یک نوعی نابود کنه. اینو چجوری تحلیل میکنید؟ حملات جمهوری اسلامی به کشورهای اطراف و به خصوص اخیراً به تأسیسات اتمی. با کمال میل، اگه اجازه بفرمایید، شما برنامه رو بسیار زیبا شروع کردیم با آهنگ بسیار زیبا. من اون در مورد اعداما که شما صحبت میکردیم من گوش میکردم، صحبت در مورد اون انجام بدم و برگردم به سوال شما. ببینید جناب شریعت گرامی، اون چه که امروز در ایران میگذره فقط یک بحران سیاسی نیست، یک رویارویی یک ملت با ماشین سرکوبیه که سالها با زندان، شکنجه، گلوله، اعدام تلاش کرده که صدای آزادی رو خاموش کنه. اما تاریخ یک حقیقت بزرگ را بارها و بارها ثابت کرده که هیچ حکومتی نتونسته با تناب دار، اندیشه و اراده یک ملت رو
باش بجنگه و دفنش کنه. امروز نام بسیاری از جوانانی که در خیابان‌های ایران جان دادند به نماد مقاومت و شرافت ملی تبدیل شده. این نسلیه که در برابر گلوله ایستاده تا به جهان و جهانیان بگه که مردم ایران خواهان زندگی، خواهان آزادی، کرامت انسانی و آینده‌ای بدون ترس رو میخوان داشته باشند. اعدام آخرین سلاح حکومت‌هایی که مشروعیت خودش رو به طور کلی از دست داده و وقتی حکومتی از صدای دانشجو، از صدای یک زن کارگر، روزنامه نگار، حتی نوجوانان میترسه، یعنی بیش از هر زمان دیگه از آینده وحشت داره و در برابر این تاریکی یک حقیقت بزرگ برای ما در حال شکلگیریه، اونم ملت ایران زنده است. با تمام اعدام ها و زندونی ها ملت ایران با امید زنده هستند و آرزوی آزادی را نمیتونه اینا اعدام بکنن. از خون جوانان این سرزمین صدای بلندتر از همیشه برخاسته، صدای ملتی که میگه ایران سرزمین زندگی، نه سرزمین تنابه دار. و روزی خواهد رسید که تاریخ نه از جلادان بلکه از ایستادگی مردمی صحبت خواهند کرد که هرگز در مقابل این جمهوری کودککش اسلامی هرگز تسلیم ترس نشدند. اما در مورد سوال شما، ببینید وقتی که پهپادها یا عملیات نیابتی به نزدیکی زیرساخت‌های حساس، انرژی یا تسلیحات هسته‌ای میرسه، مسئله فقط یک حمله محدود دیگر نیست، بلکه یک پیام ژئوپلیتیکی بسیار مهمیه. جمهوری ملایان طی سالهای گذشته تلاش کردند که بازدارندگی نامتقارن به وجود بیارن، یعنی به کشورهای منطقه و حتی قدرت‌های جهانی نشون بدن که اگر فشارها افزایش پیدا بکنه، امنیت انرژی، تجارت دریایی و زیرساخت‌های حیاتی منطقه نیز آسیب خواهد دید. پس خطر اصلی اینجاست که خلیج فارس قلب انرژی و تجارت جهانیه. هر گونه ناامنی در این منطقه فقط یک بحران محلی نخواهد بود. مستقیما روی بازار نفت، سرمایه گذاری جهانی، حمل و نقل دریایی و اقتصاد بین المللی تأثیر میگذاره. به همین دلیله که کشورهای عربی امروز در حاشیه خلیج فارس بیش از گذشته نگرانن که منطقه وارد مرحله ای از جنگ سایه ها بشه و جنگی که در اون پهپادها، حملات سایبری، عملیات نیابتی و تهدید زیرساخت‌ها جای جنگ کلاسیک رو میگیره و ما در چند روز پیش دیروز صبح بود دیدیم که این موازنه امنیتی خلیج فارس رو شکونده و اینا سعی کردن که به انرژی اتمی ابوظبی حمله بکنن، ولی خوشبختانه موفق نشدند. بله. من یه سوالی رو جناب حمیدی تو همین راستا داشتم. خب بعد از در واقع جنگ 40 روزه خبرایی اومد که عربستان، حالا کمتر نسبت به امارات، نقش مستقیمی رو تو حملات به خاک ایران داشتن و حالا امارات مثلا حملاتی روز آخر بود که به شاید جزیره لاوان داشته. من سوالی که میخوام از شما بپرسم، توی جنگ احتمالی پیش رو آیا این پیشبینی رو میبینید که امارات نقش پررنگتری رو در کنار اسرائیل و آمریکا بازی کنه در واقع برای زدن حالا زیرساخت‌های نظامی این جمهوری فاسد اسلامی؟ بله، ببینید به باور من اینه که بعد از جنگ اخیر نگاه بسیاری از کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس نسبت به جمهوری ملایان واقع گرایانه تر شده و امنیتی تر شده، با عنوان اینکه خودشون فکر میکردن که مورد تهدید قرار نخواهند گرفت. در سالهای گذشته برخی از دولت‌های کشورهای عربی تلاش کردند تنش‌ها رو کاهش بدن و وارد گفتگو بشن، چون منطقه از جنگ و بحران خسته شده. اما تحولات اخیر دوباره این نگرانی‌ها رو تقویت میکنه که جمهوری دیکتاتوری اسلامی همچنان از ابزارهای نیابتی، فشارهای امنیتی و تنش
در منطقه به عنوان بخشی از استراتژی قدرت خودش استفاده میکنه و امروز در پایتخت‌های کشورهای عربی این سوال بسیار بسیار جدی پیش میاد که آیا تهران واقعا به دنبال همزیستی منطقه‌ایه یا فقط به دنبال مدیریت بحران برای حفظ خودش در منطقه خواهد بود. به همین دلیل ما شاهد هستیم که گفتگوهای دیپلماتیک، همکاری‌های دفاعی و امنیتی کشورهای خلیج فارس با امریکا و شرکای غربی در حال تقویت شدنه و به خاطر همینه که کشورهای منطقه سعی میکنن که با دیپلماسی و بازدارندگی امنیتی با همدیگه اتحادشون رو به همدیگه تقویت کنن و در کنار اسرائیل و ایالات متحده قرار بگیرن که دشمن 46 سالگی خودشون از بین ببرند. بله بسیار عالی، ممنونم. تو بخش دوم سوالم این هستش که خب ما میدونیم حالا از زمان شاه فقید که یه مخالفت های در رابطه با مجموعه جزایر ایران و امارات بوده که حق حاکمیتش، ولی از سال 1394 که سپاه پاسداران در واقع مشکل رو ایجاد کردش سر 3 جزیره‌ای که در واقع هستش، اختلافات به اوج خودش رسیده و سوالی که شاید برای ما ایرانی‌ها به وجود میاد، چون حقیقتا تمامیت ارضی یکی از نقاط بسیار حساس تو فرهنگ ایرانی هستش. حالا فرق نداره حکومت که توسط چه کسی داره اداره میشه، چه حکومت در واقع آخر زمانی شیعیانه یا حکومت‌های دیگه هستش. آیا فکر میکنید شما جنگ احتمالیه، باز تاکید میکنیم احتمالی پیش رو اگه صورت بگیره ممکنه مناقشه‌ای بر سر این جزایر بین ایران و امارات در واقع صورت بگیره؟ چون اگه این اتفاق بیفته خواسته یا ناخواسته بخشی از مردم در واقع میتونه جمهوری اسلامی از این پروپاگاندا استفاده کنه و بخشی از مردم رو همراه ایدئولوژی خودش بکنه. از نظر قانونی فکر نمی کنم به عنوان اینکه برخلاف قوانین بین المللیه که بخوام به تمامیت ارضی کشوری رو اینا چشم بدوزم و در نظر بگیرم و به نظر من نگرانی کشورهای خلیج فارس بیشترش به خاطر اقتصاد کشورهای خودشه، چون بر پایه اعتماد جهانی بنا شده و چون این کشورها میلیاردها دلار برای جذب سرمایه‌های خارجی، توسعه توریسم، گردشگری و فناوری و بنادر خودش بخصوص در فاینانشل اینستیتوشن اونجا با بانکداری ها و پروژه های عظیم اقتصادی هزینه کردن، بیشتر نگران اینا هستن که اگر سرمایه گذاری جهانی قبل از هر چیزی که به ثبات و منطقه نگاه میکنن اگر از بین بره چقدر به ضررشون خواهد بود و منطقه دوباره وارد چرخه حملات نیابتی و تهدید انرژی و تنش دریایی و جنگ‌های سایبری خواهد بود. اون موقع از نظر اقتصادی براشون خیلی سنگین خواهد بود، چون هزینه بیمه، حمل و نقل و سرمایه گذاری و تجارت به شدت افزایش پیدا خواهد کرد و این کشورها بالاخره کشورهای بسیار بسیار کوچکی هستند. ما اگر امارات رو نگاه بکنیم، درسته که 7 امارات یک کشور امارات متحده رو تشکیل میده، ولی کمتر از 3 میلیون جمعیت دارن و بیشتر اونام اگه نگاه کنین اکسپیتریات هایی هستن که از کشورهای دیگه در اونجا زندگی میکنن. نه از نظر جمعیت، نه از نظر موقعیت در موقعیتی هستن که بتونن به درگیری منطقه‌ای بخوام بکشن. به همین دلیله که کشورهای عربی امروز امنیت منطقه رو فقط مسئله نظامی نمیدونن، بلکه اونو مستقیما به آینده اقتصادی خودشون گره میزنند. بله بسیار بفرمایید. من سوال آخری که از شما میکنم در مورد حمله جمهوری اسلامی به کشور اطراف قابل درک نیست، قابل هضم نیست. آیا از روی حماقت یا با برنامه این کارو میکنن؟ چون که با این حملاتشون هم دوستانشون رو دارن از دست میدن که در آینده بالاخره کنار هم باید زندگی کنن، با جنگ بدون جنگ، و این که اون کشورها رو به سوی دامن آمریکا و اسرائیل دارن میکشونن. آیا این حملات هدفمنده یا واقعا از حماقته؟ به عنوان اینکه ما در کارنامه جمهوری اسلامی رو نگاه کنیم در 46-7 سال گذشته، به جز حماقت
چیز دیگه ای توش ندیدیم و تمام نمراتشون رو نگاه بکنیم حتی تجدید نشدن، اینا همشون به طور کلی رفوزه شدن. این بزرگترین تناقض استراتژی جمهوری اسلامیه. از یک سو تهران میدونه که اقتصاد ایران زیر فشار و به فشار بسیار تحت فشار شدید قرار گرفته و بدون کاهش تنش منطقه‌ای امکان خروج از و بحران براش خیلی دشواره و این سعی میکنن که از ساختار قدرتی خودشون در به خاطر امنیت منطقه و نفوذ منطقی از شبکه‌های نیابتی خودشون استفاده کنن تا بتونن اون بازدارندگی نامتقارن رو به وجود بیارن و کشورهای منطقه امروز به رفتار عملی نگاه میکنن، نه فقط پیام‌های دیپلماتیک. اگر تنش‌های نیابتی، حملات سایبری، تهدیدات امنیتی ادامه پیدا کنه، طبیعیه که بی‌اعتمادی دوباره تشدید خواهد شد و این میتونه منطقه رو وارد یک بحران فرسایشی بلند مدت بکنه، بحرانی که نه به سود ایرانه، نه به سود کشورهای عربیه و نه به اقتصاد جهانیه و به خاطر همینه که پرزیدنت ترامپ سعی میکنه که سیاستشو و از نظر نظامی و امنیتی اقتصادی به سوی ببره که از هرج و مرج تا اون حدی که امکان داشته باشه جلوگیری بشه. بله. یه صحبتی هستش حالا جناب دکتر حمیدی و دکتر هرمز عزیز تو سوشال مدیا بین جوان‌ترا بیشتر هستش که هر موقع مردم دلواپس میشن از اینکه وای نکنه آمریکا اسرائیل با نسخه حالا آپدیت شده جمهوری اسلامی یا به اصطلاح نسخه پروشون بخواد با هم تفاهم بکنن، اینا بمونن، اونا هم بگیرن چیزایی که میخوان، چی میشه؟ ما مردم بدبخت میشیم. و همیشه یه جمله بسیار معروف هست، میگن یکی از برگای برنده ما مردم ایران خریت آخونده. در واقع تصمیماتی خودشون میگیرن و انجام میدن باعث میشه که خودشون همونطور که جناب حمیدی فرمودن برای خودشون مشکل ایجاد کنه و این به سود ما مردم هستش. بسیار ممنونیم از جناب دکتر امیر حمیدی، ایشون دیپلمات و استراتژیک بین‌المللی بودن که تو این بخش برنامه ما رو همراه کردن. سپاسگزاریم. سپاسگزارم. پاینده ایران. زنده باشید. متشکرم. خب دکتر هرمز، قبل از اینکه به قسمت دوم برنامه‌مون ما بپردازیم و دکتر ساسان عزیز رو با خودمون داشته باشیم، بریم یک ویدیویی با هم نگاه کنیم که این در واقع آهنگ جدیدی هستش که ابی به همراه در واقع شاهین نجفی خونده. حواشی زیادی برای حالا تو سوشال مدیا ایجاد کرد، به خصوص برای شاهین نجفی عزیز، اما الحق و الانصاف که آهنگ قشنگی است. بریم قسمت کوتاه ازش رو بشنویم، برگردیم. همراه ما باشید با دکتر ساسان عزیز. سینه را آماده کردم، سینه را آماده کردم تا تو بشکافیش تیر. نیست خونم سرختر از خون این نسل جدید. در دلم از دلخوشی ها نیست باقی هیچ چیز. یک به یک کردند جنگل را و دریا را کویر. مرگ چیزی از وجود من نمی کاهد رفیق. سرو سبزم در میان برفهای سردسیر. دشت لبریز از غم گل هاست، اما همچنان متن میخوانی برای روح آن کفدار پیر. متن میخوانی برای روح آن کفدار پیر. در تب سرمای بهمن لاله ها جان دادند. آخر ای خورشید بیداری برون آ یا بمیر. آخر ای خورشید بیداری برون آ یا بمیر. بله، البته ایشون که ابی نبودن و در واقع ابی نبود. این ابی علیرضا بود. در واقع علیرضا جعفری بودن که شعر زیبایی خونده بودن. حالا ما تو قسمت بعدی آهنگ ابی و تا ما آهنگ ابی و در واقع شاهین نجفی رو پخش نکنیم برنامه رو تمام نکنیم، نه شوخی می‌کنم. ولی خیلی خوش آمده هستید دکتر ساسان عزیز.
مرسی عزیزان، مرسی برای دعوتتون. چقدر خود منم یاد گرفتم از دکتر حمیدی و تجزیه تحلیل های بسیار عالی ایشون. بله کشورمز دکتر ساسان من واقعیت دعوا کرده، گفته زیاد معرفیشون نمیکنن، نمیذاری. من میخوام معرفیت کنم. نه بس دیگه، بس. دکتر ساسان عزیز همه میشناسید. من چون آدم یه مقدار پررویی هستم، قبل از اینکه اصلا شما سوال کنید من میخوام خودم بپرم این وسط و اون سوال آخرتون رو که از دکتر حمیدی عزیز پرسیدید میخوام با یه زبان ساده تر مطرح کنم. بفرمایید. چون سوال کردی که چرا داره به کشورهای خلیج فارس و کشورهای همسایه ایران حمله میکنه. یک مقاله جالبی کریم سجادپور که الان خیلی به عنوان یک مفسر ایرانی مطرح در جامعه آمریکا، یه مقاله نوشته که دیدم ایران اینترنشنال هم اینو به فارسی بهش اشاره کرده بود. مقایسه ایران با امارات رو کریم سجادپور تشبیه کرده بود، مقایسه بین لاشخور و شاهین. و واقعیت اینه که کشورهای مثل امارات و کشورهای عربی خلیج فارس دارن مثل شاهین پرواز میکنن به طرف پیشرفت، به طرف رشد اقتصادی، ارتباط سالم و دوستانه با بقیه دنیا. جمهوری اسلامی واقعاً به غیر از ذات لاشخوری حرکت دیگه از خودش تو این 47 سال نشون نداده، چیزی نساخته، شکوفایی رو به وجود نیاورده و از روز اول مرگ بر این مرگ بر اون، کار جمهوری اسلامی کشتن، نابودی، دشمن تراشی و دشمن ستیزی و گروگانگیری بوده. از همون گروگانگیری مردم خودمون و گروگانگیری سفارت آمریکا تا الان گروگانگیری تنگه هرمز و اقتصاد جهانی، و این روزا هم که آقایون دارن تهدید میکنن که کابلای اینترنت رو میخوان قطع کنن. یعنی واقعا هنر و استعداد و قابلیت جمهوری اسلامی واقعا تو همون مایه های داعش و آیسیس و القاعده و اینا، که القاعده فقط یاد گرفتن خلباناش پرواز کنن بزنن تو ساختمونا، لندینگ هواپیما رو هم یاد نگرفتن. و واقعا این به نظر من اینه که اینا به غیر از گروگانگیری و تهدید و قلدری استراتژی و اصلا توانایی دیگه ای ندارن، قابلیت دیگه ای ندارن. پس این نظر منه که چرا جمهوری اسلامی داره این کارو میکنه، چون اصلا همیشه این کاری بوده و این من با این دید نگاه میکنم به داستان. بله، گروگانگیری رو که 90 میلیون جمعیت ایران میگن ما رو گروگان گرفته، برای همین به آمریکا و اسرائیل به عنوان لشکر آزادی بخش نگاه میکنن تا یک حمله خارجی. خیلی قشنگ صحبت کردید. دکتر ساسان راجع به ترس میخوایم صحبت کنیم. دفعه قبل راجع به امید صحبت کردیم. خب میدونیم هدف جمهوری اسلامی ترس هست، کنترل با ترس، و مرگ هم، کشتن ها هم با هدفمنده که این ترس رو در قلب مردم نگه داره. بعد از کشتن 40,000 نفر و بیشتر و این اعدام ها، شاید حس میکنه که ما برای خودمون بیمه خریدیم، برای سالهای زیادی دیگه مردم از ترس جرئت نمیکنن به خیابان بیان. ولی میدونیم مردم ایران اون روح انقلابی و روح آزادی رو هنوز دارن، نخوابیده. شاید تونستن موقتی کنترل کنن. میخوام راجع به این نظر شما رو بپرسم، ترس در ایران و چگونه بر این ترس میشه غالب شد. اگه مردم ایران بخوان کاری بکنن بر جمهوری اسلامی پیروز بشن، بعد اول بر ترساشون پیروز بشن. 100%. خیلی جالبه هرمو جان، همین امروز من یک کتابی سفارش دادم از آمازون، کتاب قدیمی هست ولی با این کتاب آشنا نبودم، از یک فیلسوف زن، هانا آرنت ببخشید، که کتابی داره تحت عنوان آن وایلنس، درباره خشونت، و میگه حکومتایی که دست به خشونت میزنن فکر میکنن خشونت نشان دهنده قدرته، ولی خشونت نشان دهنده اینه که دیگه قدرت ندارن، مشروعیت ندارن، اعتبار نزد مردمشون ندارن. و واقعا جمهوری اسلامی دیگه براش هیچ مشروعیتی باقی نمونده دیگه، مثل اسد که با کشداریش که وقتی شروع کرد طرفای 2011 مشروعیتش رو از دست داد. جمهوری اسلامی تو اون شرایطه. بله با گلوله میشه چند سالی، با ترس و وحشت میشه حکومت کرد، ولی دیگه مردم چشماشون باز شده و اینکه
همینی که جوانای ایران چطوری اومدن سینه سپر کردن. من حتی میخوام برگردم، این صحبتی که شما دارید الان، سوالی که میکنید، من میخوام حتی برگردم به نهضت زن زندگی آزادی و اینکه چطوری دخترها و پسرای تینیجر اومدن بیرون و علیه جمهوری اسلامی 3 سال پیش قیام کردن. یعنی میخوام بگم به خصوص نسل جوان اون ترسش ریخته، دست این حکومت رو شده. عیسی مسیح میگه حقیقت رو خواهید شناخت و حقیقت شما رو آزاد میکنه. شناخت حقیقت ماهیت این حکومت، حقیقت قدرتی که مردم دارن و راهکارهایی که مردم میتونن یاد بگیرن در اتحاد و همکاری با هم که قدم به قدم جمهوری اسلامی رو عقب بزنن. من به نظرم راز موفقیت دراز مدت ما آشنایی، پذیرفتن حقیقت قدرت خودمون، توانایی‌های خودمون، حقیقت شکننده بودن و نامشروع بودن جمهوری اسلامی. اینا به نظر من یک نکات مهمیه که ما باید بهش بچسبیم تو این روزها. سپاسگزارم. بفرمایید. بله، من از نسل جوان صحبت شد دکتر ساسان. خب ما میبینیم عموم مردم ایران به خصوص نسل زد و جوانها همیشه میگن آقا چرا تو خاورمیانه اسم خدا و مذهب و با دین با جنگ بدبختی گره خورده. یعنی هر جای دین و مذهب هست توش اونجا جنگ هستش در واقع و دشمنی و بحران هم دیده میشه. سوالی که از در واقع من شما دارم، خب ما میدونیم این حکومت ها هستن که به این آسیب رسوندن به این قسمت، اما اینه که شما فکر میکنید در فردای ایران آزاد آیا اصلا دین‌های متفاوتی، حالا اسلام که مشخصه خب چه چیزی داره رخ میده، اما دین‌های دیگه میتونن در ایران و خاورمیانه فعالیت بکنن؟ به خصوص در مورد ایران خب ما داریم صحبت میکنیم. آیا این شرایط فراهم هستش مسیحیت بیاد پیشبردی داشته باشه تو جامعه، تبلیغات خودش رو داشته باشه، یا نه اینکه به همه ادیان رو به یک چشم نگاه میکنن؟ به خصوص گفتم نسل جوان. سوال فوق‌العاده علی جان. میخوام چند تا نکته بگم قبل از اینکه وارد سوال شما بشم. یکی از اولا اینکه تمام حکومت‌ها، رهبران سیاسی در طول تاریخ، از تاریخ باستان بشر بگیر تا امروز، این اتفاق جدیدی نیست، از اسم خدا و دین و معبد و کهانت پادشاهان، حاکمان از دوران باستان تا امروز استفاده کردند برای قدرت سیاسی، برای نفوذ در جامعه و کنترل کردن مردم. این که اصلا یه دو تا 4 تاست رابطه سیاست و حکومت در تاریخ بشر. ولی بالاخره به خاطر تجربه‌های پر از فاجعه که اقلاً مسیحی‌ها در توی قرون مختلف به دست آوردن، خیلی‌ها به این نتیجه رسیدن که آقا باید این تفکیک اتفاق بیفته. و هر وقت که من خودم یه معلم الهیات داشتم میگفت دست آدمای مذهبی تفنگ ندید. پس دیدیم که چقدر باعث فاجعه شده. مشکل اسلام اینه که تو دی ان ای اسلام این تفکیک حکومت از دین متاسفانه از روز اول که اتفاق نیفتاده هیچی، بلکه اینا با هم کاملا ترکیب شده در شخص خود محمد در مدینه، در تاریخ اسلام، الهیات، فقه و حدیث و شریعت اسلامی. این مشکل دنیای اسلامی که هنوزم دارن رو این پروژه کار میکنن. و یه نکته که بندم امروز شما دکتر حمیدی رو آوردید متخصص، ما هم گفتیم یه سری حرفای تخصصی تر بزنیم، آبروی ما نره کشیشا توی این برنامه. یه نکته که من میخوام یه پرسپکتیو یکم بزرگتر از فقط جمهوری اسلامی و خمینی اینجا به هممون بدم. واقعیت اینه که این جنگ بین اسلام با بقیه دنیا از زمان خود پیروان پیامبر شروع میشه، فتح کردن از هند تا اسپانیا تو 100 سال اول تاریخ اسلام، و خیلی قرنها بالاخره اسلام پیشرفت داشته، توسعه داشته، حکمرانیش جلو رفته. ولی آخرین باری که ارتش اسلام، ارتش عثمانی به قلب اروپا حمله میکنه، به شهر وین، سال 1683 که شکستم میخوره. و سال 1683 دیگه پیروزی و برتری اروپای مسیحی روی ارتش اسلامی عثمانی اونجا مشخص میشه.
حدود 100 سال بعد، یکم بیشتر از 100 سال بعد، یک اتفاق مهم در دنیای اسلام میفته و اون اتفاق اینه که ناپلئون وارد مصر میشه سال 1799. 1799 فرانسوی‌ها میرن و مصر رو خیلی راحت فتح میکنن و اونجا دیگه دوزاری دنیای اسلام میفته که اروپای مسیحی غرب فرنگ کافر قوی‌تر شده و غالب شده روی دنیای اسلام و توی این 2 قرن و 25-6 سال یک انقلابی در تفکر و فرهنگ اسلام خاورمیانه که رابطه اسلام با مدرنیته، تجدد، غرب و تمام این بحثای فلسفی، بحثای الهیاتی، بحثای سیاسی اجتماعی که چرا اسلام شکست خورده، چرا اسلام عقبه، چرا اجازه دادیم کافران غربی غلبه کنن و ما باید حالا بجنگیم، مبارزه کنیم، بلند شیم، امت اسلامی رو مجهز کنیم که غلبه بکنه. پس این عقب موندگیه و یه عالم کتابا که چرا اینقدر دنیای اسلام عقب موند و از همه این حرفا. پس توی این بیش از 2 قرن یک دغدغه بزرگیه که داستانش هم با خمینی و انقلاب ایران شروع نمیشه. خود این آقایون هم از خود متفکرین سنی مصر خیلی الهام گرفتن در ایران شیعه. پس میخوام بگم که این روحیه ما باید مبارزه کنیم، اسلام باید پیروز شه، دشمنی با دنیای غرب، اینا بیش از 2 قرن ریشه داره در خاورمیانه و ما الان داریم به این اوج میرسیم که همینطوری که من و تو علی صحبت کردیم که کشورهای خلیج فارس فهمیدن که آقا باید مثل شاهین پرواز کنن، توسعه و شکوفایی رو دنبال کنن به جای جهاد و جنگ و دشمنی. متاسفانه تفکر لاشخوری جمهوری اسلامی هنوز درگیر همین تفکرات جنگ و دشمنیه و به غیر از اینم چیزی تو دستشون نشون ندادن توی این 47 سال حکومت در ایران. پس این فاجعه ایه که حالا در ببخشید انقدر طولانی حرف زدم ولی این بک‌گراند خیلی مهمه که مشکل فقط خمینی و خامنه ای نبودن، یک داستان عمیق‌تری در تاریخ اسلام و به خصوص تو 2 قرن گذشته در رویارویی اسلام با دنیای مدرن و غرب وجود شکل گرفته که هنوز حل نشده این داستان برای جامعه حکومت ایران. ایرانی‌ها شاید حل کردن ولی حکومت هنوز گیر کرده. آینده ادیان در ایران رو من می‌بینم آینده‌ای که الان به نظر من ایرانی‌ها اکثراً به این نتیجه رسیدن که دین باید از حکومت جدا باشه و اینکه به نظر من ایرانی‌ها خیلی هم خدا دوستن، خیلی دنبال معنویتن و من به نظرم آینده ایران آزاد جا برای تمام ادیان و تفکرات خواهد داشت ولی با یک برخورد درست، نه کسی بخواد حکمرانی بکنه، خودشو تحمیل بکنه. و هرمز جان من فکر میکنم که خیلی وقتا مسیحیت ایرانی هم خودش رو باید با اون شرایط جدید در ایران هنوز خیلی کار داریم تا خودش رو وقف بده که ما در یک دموکراسی به عنوان مسیحی ایرانی باید آماده باشیم که حرف بزنیم با بقیه گروه ها و همه حق دارن حرف بزنن، اظهار نظر کنن و فعالیت کنن و خود کلیسا هم باید رشد کنه در ظرفیت پذیرفتن این واقعیت و حالا پیامش چطوری باید این پیام رو ارائه بده به ملتی که مارگزیدن از خدا و دین و مذهب. بسیار عالی، ممنونم. واقعا فکر میکنم دیگه ملتی نیستیم که عکس کسی رو تو ماه ببینیم و هر کس هر چیزی رو به ما گفت باور کنیم، تجزیه و تحلیل میکنیم و از میوه و ثمره من لذت میبرم که شما در واقع وقتی میخواید مشکلی رو مطرح کنید یا راه حلی براش پیدا کنیم اول میریم دکتر ساسان برای ما خیلی قشنگ تدریس میکنید واقعا از گذشته ریشه مشکل از چی بوده، چون آدم باید ریشه رو پیدا کنه. من جواب سوالمو کامل گرفتم، از شما ممنونم دکتر ساسان عزیز و من دعوت میکنم از بینندگانمون یک برنامه که فکر میکنم 2 هفته پیش ما با هم اجرا کردیم تو وطن، نه به خاطر اینکه حالا من بودم یا موضوعی که بودش در واقع موضوع یهودی ستیزی ریشش در اسلام و
اینا رو که کنار هم میذاریم دقیقا یک پازلی میشه که میتونیم بفهمیم اصلا این دین و مذهب و این شریعت اسلام از کجا میاد و چه ویژگی‌هایی داره. متشکرم دکتر ساسان عزیز که امروز با ما همراه بودید، در کنار ما بودید. روزهای دوشنبه یکی از در واقع زیباترین روزهای اجرای وطن برای خود من به شخصه است، چون همیشه از شما یاد میگیرم. مرسی. من هنوز منتظر آهنگ ابی ام، پس میشینم تا من اتمام حجت رو تو گوشی انجام دادم با بچه استودیو. نه واقعا زحمت میکشن، لطف میکنن و یه تغییراتی هم ما این هفته داشتیم در واقع پشت صحنه، ولی اینکه بچه‌ها اجازه نمیدن مخاطبین ما متوجه بشن خودش از حرفه‌ای بودنشون هست. ما بریم بعد از خدافظی با شما بریم آهنگ ابی رو ببینیم برگردیم. عزیز دلید. متشکرم دکتر ساسان، متشکرم. بله بریم آهنگو ببینیم یه تیکهشو و بشنویم، برگردیم ادامه برنامه رو همراه با دکتر هرمز عزیز. بله خب به قسمت بعدی میرسیم. فقط میخوام این صحبت رو بکنم بعد از صحبت دکتر ساسان عزیز که خداوند راجع به نسل امروز ایران میخوام صحبت کنم که بیدار و هوشیار هستید. میخوام تشویق کنم همه پیر و جوان، چون که تحقیق کنید، بپرسید. اگر اسلام رو رد میکنید با دلیل رد کنید، با تحقیق رد کنید، نه احساسی. و اگر به عیسی مسیح ایمان میارید اونم احساسی فقط نه، اونم با تحقیق دانسته. که خود عیسی مسیح میگه بپرسید، تحقیق کنید. کلام خدا میگه تحقیق کنید، همه چیز را تحقیق کنید و بهترین رو بچسبید. پس شما رو دعوت میکنم یک نگاه انتقادی به خود عیسی مسیح بندازید، به تعالیمش، به گفتارش، به اونهایی که اینو پذیرفتن. تحقیق کنید چه تأثیری داشته. آیا فقط یه مذهب بوده، یک تصمیم احساسی بوده، یا افرادی که به عیسی مسیح ایمان میارن از درون تبدیل میشن و عوض میشن؟ آیا مذهب عوض میکنن یا قلب ها عوض میشه و زندگی ها عوض میشه؟ همیشه اینجا جاویدنامه ها رو به یاد میاریم. مثلا جاویدنامه است یا دعاست؟ نه اول جاویدنامه. آره اوکی. پس میریم جاویدنامه، بعد دعا هم خواهیم کرد. جاویدنامه رو به یاد میاریم چون که بها دادن و اینکه قدرشون رو میدونیم، ولی در این حال به ما انگیزه میدن. اونایی که جان دادن برای ایران مردن، آیا من و شما آماده ایم برای ایران زندگی کنیم؟ این سوال بزرگیه. با زندگیمون راه اونا رو ادامه بدیم. کلیپ رو میبینیم. فرزند ایران، جان فدای وطن و دختر زیبای وطن.
جاوید نام نسترن پناهی، دختر 16 ساله‌ای از نسیم شهر. هنوز فرصت نکرده بود طعم واقعی نوجوانی و جوانی را بچشد. دختری با چشمان زیبای ایرانی، موهای بلند و فرفری. وقتی که میخندید انگار مهتاب روی زمین میتابید. او پر از آرزو بود، پر از امید برای آینده‌ای روشن. دختری که دلش میخواست درس بخواند، بزرگ شود، برای خانواده‌اش افتخار بیافریند و زندگی را آنگونه که حقش بود زندگی کند. اما گلوله‌ای بیرحم پیش از آن که رویاهایش شکوفه بدهند، قلب و زندگی او را خاموش کردند. 19 دی‌ماه از ناحیه کمر مورد اصابت مستقیم گلوله مزدوران جمهوری اسلامی قرار گرفت و پیکر کوچک و نحیف زخمی شد. پیش از رسیدن به درمان و درمانگاه جاودان شد و پر کشید. با داغش خانواده‌اش را در دریایی از اندوه فرو برد. مادری که آرزو داشت او را در لباس دانشگاه ببیند، فارغ التحصیلی‌اش را جشن بگیرد، حالا هر روز بر سر مزارش می رود، بر سنگ سرد مزارش می نشیند و اشک می ریزد. مادری که باید برای دخترش جشن عروسی می گرفت، حالا با دستانی لرزان خاک مزارش را نوازش می کند و عکس روی قبر او را هر روز می شوید. چه کند این مادر داغدار؟ خانه بدون نسترن دیگر خانه نیست. دیگر کسی با ناز صدای مامان رو سر نمی دهد. دیگر موهای بلند و فرفریش در باد نمی رقصند. صندلی‌اش خالی است بر سر سفره. قلب پدر و مادرش هر روز می شکند و هر روز اشک می ریزند از نبودنش. خواهرش مانده با خاطرات کودکی و خنده هایی که دیگر تکرار نمی شود. نسترن فقط یک نام نیست، رویاست، زندگیست، اما آینده‌ای که ناتمام ماند برای او و خانواده‌اش. زندگی که تمام شد. دختری پر از محبت، شور، انرژی، مهربانی و عشق و شادی، حالا در آغوش خاک آرام گرفته. اما یاد و نامش در قلب تمام مردم زنده است. دوستان و اقوامش، عزیزانش از رفتن و نداشتنش در ماتمند. او رفت، اما درد نبودنش تا همیشه در جان خانواده‌اش خواهد ماند. روحت شاد، یادت جاوید، دختر چشم زیبای ایران. جاویدنام، نسترن پناهی، روح شاد. و همونطور که دکتر هرمز عزیز گفتن، دلیل این که ما این قسمت رو اجرا میکنیم، مصرانه ادامه میدیم، خب قطعا در واقع نگه داشتن یاد و خاطره اون عزیز هست. اما اینکه تک تک این افراد، تک تک این دخترها و پسرای هدفی داشتن، یک رویایی داشتن، یک ایده‌ای داشتن که دانسته با علم بر این که شاید کشته بشن به خیابان رفتن و ما محکوم هستیم. این دین تک تک ما هستش، از من، از شما، فرق نداره چه حیطه‌ای فعالیت میکنیم، داخل ایران هستیم یا خارج از ایران. تو شرایط الان که صدای مردم داخل قطع شده، مردم خارج بیشتر وظیفه‌شون. باید در کنار هم نسبت به این دین اجرای وظیفه بکنیم، باید قدم برداریم. نباید، دکتر ساسان در مورد ترس صحبت کردن این هفته گذشته امید بود. طبیعی ناامید بشیم، طبیعی از ترس بگیریم، اما ما باید ادامه بدیم و این ادامه دادن و این منشأ رو میتونیم از یک جایی بگیریم، یک منبعی بگیریم
که تموم نمیشه، که همیشه آماده است برای ما، که همیشه میتونه به ما آرامش بده، که همیشه میتونه ترسای ما رو بگیره، همیشه میتونه به ما شادی بده، به ما قوت قلب بده، ما رو محبت کنه و اون کسی نیست جز خود خداوند عیسی مسیح. قبل برنامه من حالا اصلا جزء برنامه‌مون هم نیست ولی دوست داشتم صحبت کنم، دیدم دکتر هرمز با خانومشون دانه جان دارن صحبت میکنن در مورد شور و اشتیاقی که دارن برای نوه هاشون، بچه هاشون و خب این من پدر نشدم اما این عزیزترین حسیه که یک پدر مادر قطعا میتونن داشته باشن و داشتم الان به این فکر میکردم پدر مادرایی که بچه هاشون رو از دست دادن چه حسی دارن، چه دردی، چه غمی. من این همه گریه کردم، تو اینقدر گریه کردی، اونا چی کشیدن. و بعد جالبه بعد از این صحبت قبل برنامه ما دو مادری رو در موردش داشتیم صحبت میکردیم که دخترشون رو از دست دادن. یکیش تو بغلش که تو برنامه وطن ما دیدیم، سفدا اکرمی فرد مادرشون، و عزیز دیگه‌ای که دخترش رو توی در واقع جنبش زن زندگی آزادی از دست داد و بسیار هم معروف هستش. حالا ما نمیخوام اسمو بگم چون تو برنامه‌های بعدی میخوایم در واقع ایشون دعوت کنیم که حضور داشته باشن و این افراد میان بشارت میدن، میان در مورد عیسی خداوند صحبت میکنن، در مورد آرامش خدا حرف میزنن. خب غمی که اونا چشیدن 100 البته از مال من بیشتره، اما قطعا تونستن ثمره محبت و وقت گذاشتن با خداوند رو ببینن که میان الان به من و شما میگن آقا این کار رو من کردم خوبه، جواب میده، منی که این دردها رو داشتم به من جواب داد، به تو هم پیشنهاد میکنم. نه پولیه، نه خمس و زکات میخواد، نه روزی 10 بار نمیدونم دلاشی راست شی به یه قسمتی از کره زمین حتما اونجا باشه، به یه زبان خاص، نه هیچی. فقط با زبان خودت هر جوری دوست داری صداش کن، اما مون مشتاقه که باهاش وقت بذاری. این تنها چیزیه که خدا از ما میخواد. هیچ باید و نبایدی برامون نمیذاره. تغییرات شخصیتی ما، تغییرات زندگی ما میوه ثمره رابطه عاشقانه با خداست. پس اول باید این رابطه رو داشته باشیم. تو قسمت بعدی برنامه‌مون دکتر هرمز ما دعا رو داریم. بله. میگیم شما یه در واقع اصطلاحی میگید کسایی که تو جنگجویان دعا هستن و تیم دعا ارتش آسمانی نیروی هوایی ما هستن. آره. البته نه از این نیروی هوایی که ترامپ میگه مال آخونده، نه این قوی تره چون شیطان رو شکست میده. اون انسان رو شکست میده، این یکی شیطان رو شکست میده که سر هر شرارت، سر هر قتل، سر هر خشونت، بله، و سر هر ظلم همون شیطانه. ما داریم این نیروی هوایی ما داره اون مرکز رو میزنه. بله. اینا نوچه هاشن. بله، پس امروز خلبان ما یا هوابرد ما بهار جان هستن. بله. که در واقع ما رو برکت میدن، در کنار ما هستن. بهار جان اگه صدای ما رو داری خوش آمده هستی. درود عزیزان، درود کشش هرمز عزیز، برادر علی عزیز و تمامی عزیزان که این برنامه رو هدایت میکنید. این برنامه زیبا که از اول انقلاب شیر و خورشید بوده و تا الان ادامه داشته. ما هر روز داریم برکت میگیریم، استفاده میکنیم از این برنامه و چقدر زیباست که عزیزان ما که در ایران هستند چقدر از این برنامه استفاده میکنن و باعث دلگرمیشون میشه از اینکه گوشه ای از این دنیا عزیزانی هستند که دارن نام جانفداها رو هر روز بر زبان میارن و از زندگی این عزیزان میگن تا همه ما بشنویم و بدونیم که چه کسانی، چه عزیزانی برای آزادی وطنمون جونشون از دست دادن. شکر میکنم خداوند رو، به حضور خداوند میریم، به حضور خدایی که هر لحظه در کنار ماست، هر لحظه احساسات ما رو میبینه، غم‌های ما رو میبینه، اشک‌های ما رو میبینه و ایمان دارم خون تمامی عزیزانمون که در راه آزادی وطن ریخته شد، تمام اون خونها فریاد میارن به سر خداوند که انتقامشون رو بگیره خداوند و ایمان دارم خداوند انتقام خواهد گرفت و این انتقام داره گرفته میشه. همونجوری که خداوند گفت تو همچون پادشاهان با شکوه و جلال دفن نخواهی شد و همینطور که داریم میبینیم خامنه‌ای هیچ قبری نداره، هنوزم به خاک سپرده نشده چون اون ظلم بسیار کرده و خداوند ما کلامی رو که میگه کلامش زنده است و هر لحظه هست و ما داریم میبینیم که داره اتفاق میفته.
خداوندم شکرت میکنم که تو داری این مسیر رو پیش میبری. ما اسرائیل، آمریکا، هر کسی که بخواد در این مسیر کاری رو انجام بده، ولی در نهایت شما هستی که سردار لشکرها هستی، شما هستی که تمام این ارتش رو داری پیش میبری، هدایت میکنی. خداوندم شکرگزارت هستم پدر جان، شکرگزارت هستم که در کنار ما هستی پدر جان. ایمان دارم که شما اشکهای مادرانی که برای فرزندانشون ریخته شد رو هیچ کدومشون از چشم شما دور نموند. خداوندم ایمان دارم که شما در کنار این مادران بودی در اون لحظه. خداوندم میطلبم قلب این مادران رو لمس بکنی، همه این عزیزان رو که الان وجودشون پر از غم، پر از خشم، خداوندم با محبت خودت آشنا بکنی، همون محبتی که ما طعمش رو چشیدیم و هر روزه داریم با این محبت زندگی میکنیم. خداوندم ما در کنار تمام مشکلاتمون، با تمام ناراحتیامون، غمهامون، محبت شماست، آرامش شماست که میاد روی تمام اون آتش ها میریزه و آرامش تا تمام وجود ما رو در بر میگیره. خداوندم اون آرامش رو میخوام برای تمام مادران و پدران سرزمینم، برای کودکان سرزمینم که داغ مادران و پدرانشون رو بر دل دارن. خداوندم روح تسلیت رو میطلبم بر تک به تک این عزیزان و ایمان دارم آزادی به زودی فرا میرسه و مردم ما شادی میکنن و اون برکت شما سر تا سر سرزمینمون رو میگیره. ایمان دارم خداوندم بر وعده های شما. خداوندم شکرگزارت هستم، دعام رو به حضورت آوردم، در نام عزیز عیسی مسیحم طلبیدم با ایمان و شکرگزاری. آمین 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 آمین. مرسی، ممنون بهار جان عزیز. من قبل از اینکه بهار از جمع ما در واقع خدافظی کنه به انتهای برنامه رسیم، دوست داشتم از بهار بشنوم. بهار جان شما توی شبکه 7 تو خدمت خاصی فعالیت میکنید، توی قسمت خاصی هستید؟ بله، من خدمت تیم شهادت هستم. به به، چه قسمت مهمی، چون خدا میگه وقتی من یه معجزه یا یه کار عظیمی رو تو زندگی تو میکنم، برو و فریاد بزن، اعلام بکن، باعث بنای دیگران شو. به بودن شما افتخار میکنیم و من به نوبه خودم ازتون قدردانم، ممنونم که تو شبکه 7 این نقش مهم رو دارید. خدا به شما و زندگیتون برکت بده و مرسی بابت دعای پرقدرتی که انجام دادید بهار عزیز. هستین، شکر برای وجودتون. بازم برای برنامه خوبتون. خدا نگهدار. عزیزید متشکرم. خب برنامه امروز هم چقدر سریع میگذره که شما. بله برنامه خوبی بود و محتوا داشت. میخوام عزیزان رو دعوت بکنم روز جمعه، یعنی فردا، در کلیسای 7 ساعت 8:30 شب به وقت ایران مهمان خاصی داریم. جمعه این هفته منظورتونه؟ امروز که دوشنبه است، جمعه این هفته. جمعه این هفته حتما دیگران رو دعوت بکنید بیان. یه مهمان بسیار عزیزیه که ایرانو سالها دوست داشته. امروز صبح میگفتم ایشون در خدمت ما به شما نقش اساسی داشته و کتاب‌ها نوشته راجع به خاورمیانه، راجع به کتاب مقدس و تو همشون از ایران صحبت کرده و از شبکه 7 کاری که ما میکنیم صحبت کرده. این جمعه ساعت 8:30 شب حتما در کلیسا باشید. از همین الان دعوت کنید، شما اونجا خواهیم دید. عزیزید مرسی، ممنون که اجازه دادید مهمان خانه های شما باشیم. قربون چشای قشنگتون بشم.